بیا برگردیم به یه دنیایی که نه اینترنت بود و نه موبایل، نه حتی ساعت و نه کسی میدونست مغولا قرار بیان. نه کسی فکرشو میکرد یه غلام ترک بتونه یه سلسله راه بندازه. اونور خراسان جایی بود به نام خوارزم، نه شهر توریستی بود نه مرکز تمدن، ولی یه منطقه حساس و استراتژیک بود. کنار رود جیهون، جایی بین ایران و ماولنر، همیشه یه جور حائل بود بین دنیای ایرانی و دنیای ترک و چینی. یه منطقه پر از شن، باد، سرما و البته تاجران. تو همون خوارزم بود که یه غلام ترک به اسم آنوشتکین قرچه کم کم رفت بالا. این آنوشتکین اولش خدمتکار دربار سلجوقی بود. یعنی غلامی بود که به خاطر وفاداری و هوشش سلطان سلجوقی بهش اعتماد کرده بود. اگه بخوای بدونی چطوری یه آدم از صفر رسید به فرمانداری، جوابش توی همون ویژگی‌های وفاداریه. آنوشتکین یه کاراکتر خاکی بود، از اونایی که زیاد حرف نمیزنن ولی کار میکنن. کسی که خوب بلد بود خودش رو جا بندازه بین بزرگان دربار بدون اینکه کسی ازش دلچرکین بشه. سلام دوستان، خوش اومدین به راف پادکست. من طاهر سیفی هستم و توی این اپیزود قراره بپردازیم به داستان و سلسله خوارزمشاهیان، از به قدرت رسیدن تا فروپاشی. پس اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مندین، لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم تپ کنید تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشید. سلاطین سلجوقی مخصوصا ملکشاه دنبال آدمایی بودن که بتونن مرزها رو براشون امن نگه دارن. اون موقع خوارزم یه منطقه مرزی بود. از یه طرف دشمنای خارجی، از طرف دیگه یاغیای داخلی. پس کسی رو می‌خواستن که هم اهل حساب باشه، هم اهل شمشیر. اینجا بود که آنوشتکین از یه غلام شد فرماندار خوارزم. حالا اسمش دیگه یه چیز معمولی نبود. وقتی مردم میگفتن خوارزمشاه، منظورشون آنوشتکین بود، شاه خوارزم. اما نکته مهم اینه که اون هنوز خودش یه شاه واقعی نبود، بیشتر یه استاندار و وفادار بود که کارش رو درست انجام میداد و در ظاهر هنوز به سلطان سلجوقی جواب پس میداد. ولی بذار اینو بهت بگم، اینجور قدرت‌ها اگه درست مدیریت نشه، کم کم از وفاداری میره سمت جاه طلبی و این همون نقطه‌ایه که قصه خوارزمشاهیان کم کم رنگ میگیره. آنوشتکین مرد بی سر و صدایی بود، زیاد اهل فخر فروختن نبود، اما پسرش داستانش فرق می‌کرد. اون پسر کسی نبود جز ادسس. و اگه بخوای بدونی چی شد که خاندان خوارزمشاهی بالا اومد، باید مستقیم بری سراغ ادسس. ولی بذار قبلش یه چیزی رو روشن کنیم. توی همون دورانی که آنوشتکین خوارزم رو میچرخوند، کم کم یه ساختار اداری، نظامی و حتی فرهنگی شکل گرفت. بازرگان‌ها توی بازارهای خوارزم رفت آمد می‌کردن، از چین تا ایران. سپاه کوچیکی شکل گرفته بود، خزانه‌ای راه افتاده بود. یعنی بدون اینکه کسی زیاد سر صدا کنه، یه حکومت واقعی داشت زیر پوست خوارزم متولد میشد. اما خوارزم اونقدر هم راحت نبود. قبایل اطراف، ترک‌های یاغی، قراقطایی‌ها، خلیفه عباسی که از استقلال طلبی‌ها خوشش نمی‌اومد، و از همه بدتر خود دولت سلجوقی که هر لحظه ممکن بود یکی از شاهزاده‌هاش رو بفرسته که بگه خب پاشو برو، دیگه نوبت ماست. با این حال آنوشتکین تونست خودش رو نگه داره، با سیاست، با پول، با وفاداری، و بالاخره وقتی مرد یه میراث واقعی گذاشت، پایه‌های یه سلسله مستقل. مردم وقتی اسمش رو میشنیدن اولش فکر می‌کردن مثل پدرشه، یه فرماندار ساده دست نشانده سلجوقی‌ها. ولی ادسس فرق داشت. اون نه فقط می‌خواست خوارزم رو نگه داره، بلکه می‌خواست گسترش بده. می‌خواست شاه باشه، نه فقط به اسم بلکه به رأس. ادسس پسر آنوشتکین بود. از همون بچگی توی دربار سلجوقی بزرگ شده بود. ادب درباری بلد بود، زبان سیاست رو می‌فهمید. اما ته دلش همیشه یه چیزی قلقل می‌کرد. اینکه چرا ما فقط یه استاندار باشیم، چرا ما سلطنت نکنیم. وقتی پدرش مرد، هیچکس باور نمی‌کرد این پسر بتونه خوارزم رو نگه داره. اما نگه داشت. نه تنها نگه داشت، بلکه باهوش‌تر از پدرش عمل کرد. چیکار کرد؟ شروع کرد به بالا کشیدن اطرافش. مرزهای خوارزم رو کش داد، سپاه ساخت، خزانه جمع کرد، یه ساختار دیوانی حرفه‌ای رو انداخت. همه اینا رو هم با این توجیه انجام میداد که داریم برای سلجوقیان کار می‌کنیم، ولی در واقع داشت پایه‌های استقلال خودش رو می‌چید. درست وقتی ادسس داشت قدرت می‌گرفت، اون طرف داستان سنجر سلجوقی داشت از زیر مشکلات بیرون می‌آمد. سنجر سلطان خراسان و شرق ایران بود، پادشاهی مقتدر که هر کس می‌خواست توی شرق قدرم کنه باید اول با اون هماهنگی می‌کرد. سنجر خیلی زود فهمید که این پسر آنوشتکین داره زیادی بزرگ میشه. براش پیام فرستاد که اگه واقعا وفاداری بیاد تجدید بیعت کن. اگر هم نه پس بگو تا بدونیم با کی طرفیم. ادسس البته روی خوش نشون نداد، ولی ته دلش یه چیز دیگه بود. پنهونی شروع کرد به بستن اتحاد با دشمنای سنجر، مخصوصا قراقطایی‌ها، یه نیروی قوی در شهر. این کارش باعث شد که سنجر لشکر بکشه به سمت خوارزم و اولین درگیری جدی بین خوارزمشاهیان و سلجوقیان شروع بشه. جنگ بین سنجر و ادسس بیشتر از این که یه بربرد نظامی باشه، یه جنگ روانی بود. سنجر می‌خواست اقتدارش رو حفظ کنه، ادسس می‌خواست استقلالش رو نشون بده. سال 535 هجری سپاه سنجر وارد خوارزم شد. ادسس عقب نشینی کرد و خوارزم رو خالی گذاشت. بعضیا گفتن اون ترسیده، ولی بعداً فهمیدن این عقب نشینی بخشی از نقشه‌اش بوده. چون بعدش وقتی سنجر عقب کشید، ادسس با کمک قراقطایی‌ها برگشت، کنترل رو دوباره گرفت و حتی بعضی مناطق اطراف هم به قلمروش اضافه کرد. یه جور بازی موش و گربه بود. ولی دیگه حالا خوارزمشاه یه اسم ساده نبود، داشت تبدیل می‌شد به یه تهدید واقعی. ادسس خوب میدونست که فقط شمشیر کافی نیست، باید پشتش مشروعیت هم باشه. اینجا بود که سراغ خلافت عباسی رفت. اون زمان خلیفه عباسی در بغداد گرچه قدرت نظامی زیادی نداشت، اما هنوز برای مردم و فقها یه نماد دینی بود. هر کی میتونست لقب و تایید خلیفه رو بگیره، یه جوری کارش رسمیت پیدا می‌کرد.
اتسس برای خلیفه هدایای گرون فرستاد و در عوض خلیفه هم لقب سلطنت بهش داد. حالا دیگه اتسس هم در چشم مردم هم در چشم درباری‌ها یه شاه رسمی بود. سلجوقی‌ها حرص می‌خوردن ولی نمیتونستن کاری کنن. توی دوره اتسس خوارزم یه استان مرزی تبدیل شد به یه مرکز نظامی سیاسی. بازار رونق گرفت، راه‌های تجاری بین خوارزم، بخارا، سمرقند و نیشابور برقرار شد. ساخت و سازهای شهری شروع شد، دیوان مالیات، سپاه دائمی و اداره‌های مستقل از سلجوقیان راه افتاد. اتس برای مردم منطقه هم قهرمان بود، چون تونسته بود خوارزم از سایه سلطنت‌های بزرگ بیرون بکشه. اما قدرت همیشه دشمن می‌سازه. همونقدر که تو خوارزم بزرگ شده بود، تو دل دشمناش هم اسمش در رفته بود. اتس بعد از حدود 33 سال سلطنت تو سال 551 هجری مرد. وقتی مرد، یه خوارزم دیگه‌ای رو تحویل پسرش داد. یه پادشاهی کامل با سپاه، خزانه، دیوان و مهمتر از همه هویت مستقل. آدمایی مثل اتس شاید خودشون تو تاریخ زیاد مطرح نشن، ولی پایه‌ریزی میکنن برای نسل بعد. و حالا نوبت رسیده بود به پسرش ایلارسلان. وقتی اتس مرد، همه چشما رفت سمت پسرش ایلارسلان. حالا فکر نکن با یه پسر جوان و بی تجربه طرف بودیم، نه. ایلارسلان خوب تربیت شده بود، هم میدان دیده بود، هم سیاست بلد بود. نه اونقدر تند بی پروا مثل پدرش، نه اونقدر محافظه‌کار. یه جور تعادل بین شمشیر و سیاست. با اینکه سن زیادی نداشت، اما از همون اولی سلطنت نشون داد که میدونه چطور باید تاج پدرش رو سرش نگه داره. یکی از اولین کاراش این بود که با خلیفه عباسی ارتباطش رو محکم کرد. خلیفه هم برای اینکه قدرت نظور خوارزم رو طرف خودش نگه داره، ایلارسلان رو تایید کرد و بهش لقب داد. حالا دیگه خوارزمشاه فقط اسم نبود، یه جوری برند سیاسی شده بود که خیلی می‌خواستن دور و برش باشه. ایلارسلان راه پدرش رو ادامه داد، اما با یه تفاوت مهم. اتسس دنبال گسترش سریع بود، حتی اگه به جنگ ختم می‌شد. ولی ایلارسلان ترجیح داد ثبات داخلی و تثبیت حکومت رو در اولویت بذاره. اون اومد و دستگاه دیوان سالاری رو منظم‌تر کرد، فرماندارا رو عوض کرد، اونی که رشوه می‌گرفت یا مردم رو می‌چاپید می‌ذاشت کنار. سپاه رو دوباره سازمان داد، مالیات‌ها رو عادلانه‌تر کرد. همین کارا باعث شد که تو زمان ایلارسلان مردم بیشتر از قبل پشت حکومت باشن. البته دنیا هیچ وقت بی‌دردسر نمیمونه. از یه طرف قراخانی‌ها بودن که همیشه چشم داشتن به مغول‌نر، از طرف دیگه غوری‌ها در جنوب غربی قدرت گرفته بودن. و اون وسط باز هم سلجوقی‌ها بودن که هنوز نخود حراشی بودن و دست از سر خوارزم برنمی‌داشتن. ایلارسلان بلد بود چطوری با همشون بازی کنه. با یکی مذاکره، با یکی تهدید، با یکی وساطت سیاسی. یه بار به قراخانی‌ها اخطار میداد، یه بار با غوری‌ها پیمان می‌بست. یه جور استاد چرخوندن صفحه شطرنج سیاسی بود. اما انگار این آرامش زیادی خوب بود که دوام بیاره. تو اوج اقتدار ایلارسلان به طرز مشکوکی مرد. بعضیا گفتن مریض شده، بعضیا گفتن زهرش دادن. بعضی هم گفتن پسرش که بعداً معروف شد به علایالدین تکش پشت این قضیه بوده. هر چی که بود، مرگ ایلارسلان ناگهانی بود و دربار رو به هم ریخت. ایلارسلان دو تا پسر داشت، یکی علایالدین تکش، یکی دیگه سلطان شاه. طبیعتاً بعد از مرگ پدر بحث جانشینی بین این دو تا پسر داغ شد. سلطان شاه تونست سریع خودش رو به تخت برسونه و لقب خوارزمشاه بگیره. ولی تکش اهل کوتاه اومدن نبود. رفت سمت خراسان، با بعضی امیرای ناراضی متحد شد، سپاه جمع کرد و برگشت. این دو تا برادر چند سالی با هم جنگیدن، بارها شهرها دست به دست شد. مردم گیج بودن که اصلا شاه کیه. هر کسی یه سکه میزد، هر کسی یه خطبه میخوند. اما در نهایت تکش پیروز شد. سلطان شاه فرار کرد، مدتی در بلخ و نواحی اطراف درگیر شد، ولی دیگه نتونست قدرت رو از برادر پس بگیره. تکش وقتی بالاخره به قدرت رسید خسته بود ولی مصمم. با وجود اون همه درگیری شروع کرد به ساختن دوباره حکومت. دشمنای خارجی رو عقب زد، خازنه رو ترمیم کرد، فرماندارای وفادار رو گذاشت. حتی با خلیفه عباسی هم جنگید و بغداد رو تهدید کرد. اونقدر قدرت گرفته بود که خلیفه با ترس و لرز پذیرفت که تکش خوارزمشاه رو به عنوان یه سلطان مستقل بشناسه. علایالدین تکش پادشاهی نبود که دنبال فتوحات بزرگ باشه، ولی کار بزرگی کرد. خوارزم رو از حالت یه قدرت محلی تبدیل کرد به یه پادشاهی با ثبات منطقه‌ای. همه چیز آماده بود برای یه جهش بزرگ، همه چیز آماده بود برای پادشاه بعدی. و اون پادشاه کسی نبود جز پسر تکش، مردی که تاریخ ایران هیچ وقت فراموشش نکرد. سلطان محمد خوارزمشاه. وقتی علایالدین تکش مرد، امپراتوری نسبتاً پاسپورت و آماده تحویل داد. خزانه پر سپاه منظم، مرزهای امن، دربار ساکت. حالا همه چشم دوخته شده بود به پسرش، محمد ابن تکش. مردم و امرا فکر می‌کردن حالا که بحران جانشینی تمام شده، قرار سالهای طلایی بیاد. اما هیچ کس نمی‌دونست که این شاه بیشتر از هر دشمن خارجی خودش برای حکومتش تهدید محسوب میشه. سلطان محمد خوارزمشاه از همون اول کار نشون داد که آدم معمولی نیست. زیرک بود، باهوش و اهل حساب و کتاب، ولی یه ایراد اساسی داشت: غرور بیش از حد. فکر می‌کرد هیچ کس اندازه اون نمی‌فهمه، هیچ کس اندازه اون قدرت نداره و همه باید مطیعش باشن یا نابود بشن. همین طرز فکر باعث شد که از همون سالهای اول سلطنت سر ناسازگاری بذاره با همه اطرافیانش. سلطان محمد علاقه عجیبی به فتح سرزمین‌ها داشت. میگفت یا من یا هیچ کس. یه جور سیاست زمین سوخته داشت. هر جا میرفت یا اونجا رو میگرفت یا ویرانش میکرد که دست دشمن نیفته. رفت سراغ گوری‌ها، زد و نصف قلمروشون رو گرفت. به جون قراختایی‌ها افتاد. درگیری‌های چند مرحله‌ای را انداخت. با قراخانی‌ها جنگید، با شاهزادگان سلجوقی کرد.
حتی به ارمنستان و گرجستان لشکر کشید. در نهایت بخش بزرگی از ایران، افغانستان، ماورالنهر، تاجیکستان، ازبکستان، شرق عراق و شمال هند دست خوارزمشاهیان افتاد. یه نقشه می‌کشیدی نصف دنیا زیر پرچم سلطان محمد بود. سلطان محمد پایتختش رو از خوارزم برد به سمت قرناطه و سمرقند. بعدم نیشابور و مرو. هر جا میرفت بنا می‌کرد، قصر می‌ساخت، مسجد می‌ساخت، دربار می‌چید. حکومتش به ظاهر با شکوه بود. هزاران سرباز زره‌پوش، صدها امیر منطقه‌ای، خراج‌های سنگین از شرق نخر. خزانه‌ای که طلا و نقره توش ترنبار شده بود. اما زیر پوست این عظمت یه چیزایی شروع کرده بود به پوسیدن. یکی از بزرگترین ضعف‌های سلطان محمد این بود که به هیچ کس اعتماد نداشت، نه به وزیرش، نه به پسرش، نه حتی به خلیفه. هر وقت امیر موفق می‌شد یه فتحی بکنه، به جای تشویق سریع بازخواستش می‌کرد که نکنه داره برای خودش قدرت جمع کنه. وزیرای بزرگ رو یا تبعید کرد یا کشت، سپهسالارا رو یکی یکی عوض کرد. حاکمای محلی فقط چند ماه سر کار می‌موندن. نتیجهش شد بی‌ثباتی شدید اداری. کسی جرئت نمی‌کرد خلاقیت بخره، همه می‌خواستن فقط زنده بمونن، نه کار کنن. سلطان محمد به جایی رسید که گفت چرا اصلا خلیفه باید تو بغداد بشینه و به من لقب بده؟ من خودم خلیفه‌ام. اونقدر فشار آورد که تصمیم گرفت خلافت عباسی رو منحل کنه. می‌خواست یه خلیفه دست نشانده خودش رو از بین علمای خراسان علم کنه. حتی تو بعضی از مناطق خطبه به نام خودش خوندن، نه خلیفه. اینجا بود که کار از کار گذشت. بغداد و خلافت عباسی دشمن رسمی خوارزمشاهیان شد. و این یعنی عملاً دنیای اسلام دوپاره شد. حالا سلطانی داشتیم که تقریباً همه جا رو گرفته بود، ولی پر از دشمن بود. خلیفه عباسی، شاهزادگان سلجوقی، بازمانده‌های گوریخت، درختایی‌ها و بعضی از امیرای خودش. مردم هم دیگه کم کم داشتن خسته می‌شدن. مالیات زیاد، جنگ مداوم، ناامنی اداری، ظلم فرماندارا. همه اینا باعث شده بود ملت از پادشاهی که یه روز افتخار خراسان بود دل زده بشن. سلطان محمد توی همین اوج قدرت یه جورایی داشت قبر خودش رو میکن. همه فکر میکردن هیچ کس نمیتونه به این امپراتوری صدمه بزنه، ولی تاریخ همیشه با همین جمله‌ها کار داره. همیشه وقتی گفتی دیگه کسی نمیتونه شکستش بده، همون لحظه است که تاریخ یه جواب داره برات آماده میکنه. توی تاریخ همیشه وقتی امپراتوری از درون پوسیده میشه، منتظر دشمنی بیرونی میمونه که ضربه آخر رو بزنه. ولی برای خوارزمشاهیان اون دشمن کسی نبود جز یه مردی از استپ‌های آسیا، مردی به نام چنگیزخان. داستان از یک کاروان شروع شد. یک کاروان تجاری مغول که وارد مرزهای امپراتوری خوارزمشاهی شد، با اجناس، بازرگان‌ها و حتی نماینده‌های رسمی. اونا با خودشون صلح آورده بودن. ولی وقتی رسیدن به شهر مرزی اوترا، فرماندار اون شهر به دستور یا با رضایت سلطان محمد همشون رو به جرم جاسوسی دستگیر کرد. اموالشون رو مصادره کرد و بعد هم اعدام. چنگیزخان مردی که حالا دیگه یه اتحاد بزرگ بین قبیله‌های مغول ساخته بود. اول با احترام نامه نوشت. گفت شاید اشتباهی شده. فرماندارتون رو مجازات کنین تا روابط خوب بمونه. ولی سلطان محمد با غروری که داشت نامه رو پاره کرد. حتی میگم فرستاده چنگیز رو هم کشت یا ریشش رو تراشید که در فرهنگ مغول بدترین توهینه. چنگیز هم گفت من با شمشیر پاسخ خواهم داد و دقیقاً همین کارو کرد. سال 616 هجری مغول‌ها از مرزهای شرقی وارد شدند، نه به عنوان یک سپاه ساده بلکه به عنوان یک طوفان انسانی. سوار بر اسب‌های سبک با استراتژی‌های جنگی خفن، نظم فلزی و مهمتر از همه اطلاعات کامل از ضعف خوارزمشاهیان. چرا؟ چون چنگیز قبل از حمله کلی جاسوس فرستاده بود. دقیقاً میدونست سپاه خوارزمشاهی کجاست، فرماندارا چطورین، مردم تو چه وضعیتی‌ان. و سلطان محمد با پسرش چه اختلافایی داشت. مغول‌ها از شرق شروع کردن. اول اترا رو گرفتن، همون جایی که داستان ازش شروع شده بود. بعد رفتن سراغ بخارا، سمرقند، نیشابور، مرو، ری، همدان. شهرها یکی یکی سقوط می‌کردن. چرا؟ چون مردم خسته بودن، فرماندارا فراری و سپاه انسجام نداشت. بعضی از شهرها مقاومت کردند، ولی وقتی می‌دیدن که دفاع بی‌فایده است، دروازه‌ها رو باز می‌کردن. مغولا رو هم نمی‌کردن، نه به نظامی نه به غیر نظامی. اونا اومده بودن که نابود کنن، نه فقط فتح. تو همه این مدت سلطان محمد هنوز شاه بود، ولی تو ذهنش فقط توهم توطئه بود. به جای اینکه سپاه منسجم درست کنه، دنبال مقصر می‌گشت. به جای متحد کردن مردم، شهر به شهر فرار می‌کرد. حتی وقتی مغول‌ها نزدیک پایتخت رسیدن، اون با لباس مبدل فرار کرد، رفت به جزیره وسط دریای خزر. جایی که نه خبری بود، نه نیرو، نه امید. و همونجا دور از خاکی برای حفظش قسم خورده بود مرد. بعد از مرگ پدر جلال‌الدین وایساد، تمام قد با تعداد کمی سرباز جلوی مغول‌ها رو گرفت. حتی تو نبرد پارتیزان‌ها تونست لشکر مغول‌ها رو عقب بزنه. چنگیز وقتی شنید یه شاهزاده داره بدون کمک با شمشیر لشکر رو زمینگیر میکنه، گفت اگر من پسری مثل جلال‌الدین داشتم تمام دنیا رو فتح میکردم. اما تعداد سربازها یکی یکی کم میشد. شهرها دست دشمن بودن و مردم از خستگی و ناامیدی دیگه حتی دعا هم نمیکردن. در نهایت جلال‌الدین فرار کرد، دوباره برگشت، دوباره جنگید، دوباره شکست خورد و آخرش در کردستان ایران در تنهایی کشته شد. با مرگ جلال‌الدین خوارزم فتح شد، سپاه خوارزمشاهی منحل شد و دولت به طور کامل نابود شد. و مردم ایران برای چند دهه رفتن زیر یوغ حملات مداوم مغول‌ها. سلسله‌ای که با هوش اتساس شروع شده بود با غرور سلطان محمد سقوط کرد و با خون جلال‌الدین تمام شد. خوارزمشاهیان مردن، ولی درس‌هاشون زنده موند.
اینکه نباید به دشمن بی‌محلی کرد وقتی صلح ممکنه. اینکه غرور بیجا بیشتر از دشمن خطرناکه. اینکه پادشاهی فقط با شمشیر نگه داشتن نمیشه. با عدالت، با اعتماد، با مردم‌داری. و مهمتر از همه اینکه تاریخ حتی اگه امپراتوری رو دفن کنه، اسم آدمای بزرگش رو فراموش نمی‌کنه. جلال‌الدین خوارزمشاه، آخرین شیر ایران، کسی بود که توی طوفان تا آخرین نفس وایساد.